قهوه، این نوشیدنی پر ابهام. قضیه از اون جای شروع شد که من اومدم تو کانال تلگرامم که لینکش این پایین میاد یه دونه پیام گذاشتم که بیاین سوالاتتون رو درباره قهوه بپرسید و من میام با توجه به مقالات پزشکی و مقالات علمی به سوالاتتون جواب میدم. اونجا بود که دیدم که چقدر سوالات متنوع درباره موضوع متنوع و مختلف از قهوه دارید. اینجا اومدم که با توجه به مقالات علمی به سوالاتتون جواب بدم. فقط اگر از این محتوا خوشت میاد حتما 1 ثانیه وقت بذار ویدیو رو لایک کن، چون جز پر زحمت ترین ویدیوی من بود، چون بتونم تک تک سوالاتتون رو با توجه به مقالات علمی پیدا کنم و بیام براتون ویدیو بگیرم. پس اگر دوست داری بدونی که قهوه چجوریه، این ویدیو رو تا آخر ببین. سوالات شما دسته‌بندی میشه تو 15 دسته که من اومدم این 15 دسته رو مختلف جدا کردم و این قسمت تو این تایملاین پایینه شما میتونید جدا هر قسمتی رو که دوست داشتید ببینید و اگر دوست داشتید دوباره مراجعه کنید و ویدیو رو فقط همون قسمتش رو ببینید. سوال اول اینجوری شروع کنیم که آقا چرا قهوه اصلا اون اثراتو میذاره؟ چی توی قهوه داره که اون اثراتو میذاره؟ خیلی خلاصه بخوام بگم، کافئین. حالا سوال اول شما این که چه چیزای کافئین دارن و هر کدوم چقدر کافئین دارن. ما اینجا شروع میکنیم به مقالات. یه مقاله‌ای بود خیلی خوب بود که لینک همه مقالات رو من تو دیسکریپشن میذارم، هر کدوم خاصی خودتون برید بخونید. اینجا نوشته که قهوه، چای، کوکا، میدونید دیگه چیه، کندی بار همون شکلات خودمون و نوشیدنی گازدار، اینا چیزایی هستن که ارزم به خدمتتون کافئین دارن. و یه دونه جدول هستش اینجا که اومده با توجه به هر ماده‌ای، حتی قهوه‌های مختلف، اینکه چقدر کافئین دارن. مثلا من یه دونهش که الان هایلایت کردم، اسپرسو، سروینگ سایزش نمیشه 2 اونس. 2 اونس رو من رفتم سرچ کردم، حدوداً میشه 60 میلی لیتر و تقریبا میشه با یه شات دبل اسپرسو که نمیشه 100 میلی گرم کافئین داره. حالا این میلی گرم چیه؟ برای کسایی که نمیدونن، هر 1000 میلی گرم میشه 1 گرم. یعنی شما 10 تا شات دبل بزنید میشه 1 گرم کافئین. حالا بریم سراغ این که این کافئین چه اثراتی میذاره. بیشتر ما قهوه رو با این قضیه میشناسیم که آقا باعث بیخوابی و سرحال شدن و مشنگ شدن و میشه و دلیل عمده استفاده هممونم به خاطر همین هست. این که اصلا ببینیم آقا چی میشه که قهوه این اثراتو میذاره. خیلی اومدن مقالات مختلف رو درباره کافئین بررسی کردن، این که اصلا چی میشه و نیمه عمرش چقدره، چه مضراتی داره. اول شروع کنیم آقا اصلا چی میشه. بیشتر مقالات ثابت کردن که میاد روی گیرنده آدنوزین ما اثر میذاره. حالا گیرنده آدنوزین چیه؟ خلاصه بخوام براتون، آدنوزین یه ماده‌ای هستش، این هم یه گیرنده‌ای داره. خب این میان تو هم چفت میشن. وقتی این آدنوزین میاد روی گیرندش میشینه، باعث خوابالودگی و یه حالت کسل شدنی میشه برای ما. حالا قهوه چیکار میکنه؟ قهوه دقیقاً شکل همین آدنوزینو داره، میاد میشینه روی این جای گیرنده آدنوزین و نمیذاره که خود آدنوزین بیاد بشینه و عملا اینجوری باعث بیخوابی میشه. یعنی اصطلاح پزشکیشو میگم آنتاگونیست گیرنده های آدنوزین هستش. حالا یه نکته رو همینجا بخوام بهتون بگم، مدت زمان مصرف قهوه، یعنی اینکه ما کی قهوه رو مصرف کنیم. بچه‌ها شما اگر خوابتون گرفت و برید قهوه رو مصرف کنید زیاد اثر نداره. چرا؟ چون آدنوزین رفته رو گیرنده نشسته، باعث القای حس خواب شده. پس اگر شما میخواین اثرات ضد خوابی قهوه رو ببینید، باید قبل از اون ساعتی که تایم خواب همیشگیتون بوده قهوه رو بخورید. مثلا شما میدونید که ساعت 11 شب که میشه خوابتون میگیره، شما از ساعت 9 شب باید قهوه رو بخورید که قهوه یا همون کافئین بره روی این گیرنده آدنوزین بشینه و باعث اون حس بیخوابی بشه. نمیشه کافئین مدت زمان کل خوابو کم میکنه، لیتنسی توی خواب، یعنی اون مدت زمانی که آدم طول میکشه تا خواب بره رو زیاد میکنه و همینطور با توجه به دوزش روی استیجای 3 و 4 خواب تأثیر داره و روی خواب رم اثری نداره کافئین. حالا ببخشید، این خواب رم و قضیه استیجای خوابو من تو یه دونه ویدیو جداگونه درباره خواب درست کردم، اینجا لینکش میاد یا این وقت برید ببینید، خیلی ویدیوی مکمل خوبی هستش برای این، حتما برید اونو ببینید. بعدش نمیشه که آقا قهوه وقتی از طریق خوراکی مصرف میشه یا همون کافئین، حالا من هر جا میگم قهوه مزه همون کافئین هستش، خیلی سریع جذب میشه، جوری که
غلظت پلاسمایی اون توی نیم ساعت تا 75 دقیقه به اوج غلظت خودش میرسه و نوشته که 80% غلظت کافئین وارد مغز میشه. خب یعنی شما کافئینی که میخورید 80%ش وارد مغز میشه که اون اثرات بیخوابی خودشو میذاره. اینو یادتون باشه که وقتی میخوام وارد قضیه تشنج و قضیه مثلا مغزی بشم براتون قابل درک تر باشه. میاد میگه که نیمه عمر قهوه 3 تا 7 ساعت هستش و حالا این 3 تا 7 ساعت چی هستش؟ یعنی شما مثلا بگم وقتی 100 میلی گرم کافئین مصرف میکنید بعد از گذشت 7 ساعت میشه 50 میلی گرم. یعنی چی؟ یعنی شما اگر ساعت مثلا 3 بعد از ظهر قهوه مصرف کنید، اگر بالاترین حالتش رو بگیم ساعت 10 شب هنوز نصف مقدار کافئینی که شما مصرف کردید تو خونتون هستش. تو این قسمت مقاله اومده گفته که کافئین روی هوشیاری تو طول روز ما اثر داره و عمل کرده ما رو، یعنی همون پرفورمنس ما رو بیشتر میکنه و اینکه همونطور که هوشیاری بالا میبره به خاطر مشکلات خواب و اون بیخوابی که ایجاد میکنه میتونه اثرات منفی روی خلق ما داشته باشه. آقا دیگه تو یه ذره که نخوابی اون بد اخلاقی رو برات به وجود میاره. تو قسمت بعدی میاد میگه که کسایی که کار شبانه داشتن، یعنی شب کار بودن، حالا دیگه کسایی کار شب میکنن دیگه، حالا اینا گفته که آره اون کافئینی که مصرف کردن اختلال عمل کردی مغز رو به حداقل رسونده، یعنی اون عمل کرده مغزشون تو بالاترین حالت ممکن مونده و اون اثرات خواب‌آلودگی کار شبشون رو خیلی کم تر کرده. قضیه بعدی درباره میزان مصرف مجاز کافئین. توی 3 تا قسمت من میام اینو بهتون میگم. 1. آدمای بزرگسال. توی مقاله میاد میگه که آدمای بزرگسال میتونن 400 میلی گرم در روز قهوه مصرف کنن. اونجا اومدیم بررسی کردیم که هر یه دونه شات دبل اسپرسو 100 میلی گرم داره، یعنی شما میزان مصرف مجازتون در روز 400 میلی گرمه. حالا با توجه به نوع سرودون، با توجه به میزان اون قهوه‌ای که مصرف میکنید، نوع قهوه‌ای که مصرف میکنید، روبوستا باشه عربیکا باشه، 400 میلی گرم کافئین شما تو روز بهتر هستش که مصرف نکنید، یعنی بیشتر از 400 میلی گرم نباشه. این برای آدمای بزرگسال هستش، یعنی مثلا از 20 سال به بالا. توی خانمای باردار اومده گفته که باید کمتر از 200 میلی گرم در روز مصرف کنن و همینطور افراد نوجوان گفته چقدر 100 میلی گرم در روز. یعنی چی شد؟ افراد نوجوان و کودکان 100 میلی گرم، خانمای باردار کمتر از 200 میلی گرم و افراد بزرگسال تا 400 میلی گرم مجاز هستن که مصرف کنن. حالا چه کسایی با زیر نظر پزشک قهوه رو مصرف کنن؟ 1. کسایی که حساسیت دارن، حالا حساسیت به کافئین دارن. 2. کسایی که مشکلات اضطرابی دارن، مشکلات انگزایتی عصبی دارن. 3. کسایی که مشکلات قلبی عروقی دارن یا آریتمی قلبی دارن. 4. کسایی که زخم معده دارن یا رفلکس معده دارن، ترش میکنن. 5. کسایی که مشکل کبدی دارن. 6. کسایی که مشکل کلیوی دارن. 7. کسایی که مشکل تشنج و سر دارن و 8. کسایی که حامل هستن. اینا کسایی هستن که باید زیر نظر پزشکشون قهوه رو مصرف کنن. شاید قهوه براشون اصلا کلا منع مصرف داشته باشه کافئین. پس اگر جز این دسته از افراد هستید حتما زیر نظر پزشک قهوه‌تون رو مصرف کنید. یه نکته که بخوام براتون بگم اینکه چرا خانمای باردار باید زیر نظر پزشک مصرف کنن قهوه رو، نمیشه کافئین از جفت عبور میکنه، پس چیزایی که از جفتم عبور میکنن خیلی باید زیر نظر پزشک مصرف بشن تو دوران بارداری. هر چیزی میتونه اووردوز بده. اووردوز کافئین رو ما میایم بررسی میکنیم. اینکه آقا نوشته که اگر شما توی روز 400 میلی گرم کافئین مصرف کنین آنچنان مشکلی براتون ایجاد نمیکنه، اما اگر این دوز بالا رفت و رسید به 1000 میلی گرم، یعنی 1 گرم کافئین، اثراتش شروع میشه و وقتی که رسید به 1.2 گرم، یعنی 1200 میلی گرم کافئین، اونجا اثرات مرگبار اووردوز کافئین شروع میشه و اونجا دیگه عملا فرد نیاز به حالت بیمارستان و اورژانسی داره. حالا اثرات کافئین یه سری اثرات خفیف داره که شما تو مصرف عادیتون هم میتونید بهش دوچار بشید. یه سری اثرات شدید داره که توی همون بحث اووردوز ما میبینیم. اثرات خفیفش رو بخوام براتون بگم، انگزایتی، استرس داشتن، بیقرار بودن، بیخوابی، تیک عصبی صورتی، مجبور صورت چششون میپرد و اینا، افزایش دفع ادرار، این پرش عضلات، بعضیا چجوری بگم پرش عضلات پیدا میکنم،
بعد لرزش دست، آجیتیشن، عصبی شدن، همچین چیزایی، تاکیکاردی، تپش قلب یا ریت قلبی خیلی مثلا به هم ریخته و مشکلات گوارشی. اینا تو حالت معمولی هستش که خب کسایی که حالا قهوه مصرف میکنن دیدن که آقا تو حالت عادی هم ممکنه افراد این چیزا رو داشته باشن. اثرات شدید مصرف کافئین گفتم همون حالت اووردوز میشه. یکی این که آقا توهم میزنین که خودم زدم، یعنی من دوچار این قسمت شدم. سایکوز، چجوری ترجمهش کنم؟ سایکوز دیگه میدونی یعنی چی دیگه؟ سایکوز، سیژر یعنی تشنج، آریتمی قلبی که میتونه خطرناک باشه، سکته بله، رابدومیولیز یعنی لیز، چجوری بگم آخه رابدومیولیز توضیح بدم؟ لیز شدن عضلات، اینجوری مثلا لیز شدن چی میگم آقا عضلات از بین میرن، اینجوری بگم. و عرضم به خدمتتون که روانپریشی، آریتم گفتم، بی‌حسی و اینا اثرات شدید هستش که باید به بیمارستان مراجعه کنید. حالا اینجا یه قسمتی میخوام بگم که اینجا هم نوشتم که بگم، اگر اون اووردوز باشه که باید مستقیم میرید بیمارستان و کار خودشونو میکنن، اما اگر اون حالت خفیفش باشه یه راهکاری براتون میگم که جواب هستش. مصرف مایعات زیاد، آب زیاد بخور، شیر زیاد بخور و ورزش رفتن. یعنی من خودم ورزش خیلی کمکم کرد. یه بار اووردوز که نگیم، قهوه زیاد مصرف کرده بودم با کافئین بالا و همچین حالتی داشتم، این ترمور اینجوری داشتم قشنگ. باشگاه رفتم، آب زیاد و شیر زیاد خوردم که سریعتر دفع بشه و از بین بره. اینا راهکار بود. بریم سراغ سوال بعدیتون درباره اعتیاد به کافئین. درباره اعتیاد به کافئین، ببین هر ماده آدم میتونه معتادش بشه. ولی خب اعتیاد به کافئین از این جهت میتونه باشه که شما بعد از این که مصرف کردید دیگه اون اثر خودشو نمیذاره. مثلا دارم میگم یه نفر میاد 1 سال با یه حجم مشخصی قهوه مصرف میکنه، ولی از 1 سال به بعد دیگه با اون حجم مشخص اون اثراتی که میخواد و نمیذاره، مجبور دوزو ببره بالاتر. عین اعتیاد به مواد مخدر و این اتفاق میفته. یعنی شما توی مصرف کافئین این اتفاق میبینید. یه چیز دیگه که خیلی متاسفانه بد هستش توی قهوه، علائم ترک هستش که متاسفانه همون چیزهایی که شما توی اثرات کافئین دیدی وقتی مریض یهو ترک کنه. مریض چرا باید آدمی که کافئین مصرف کنه مریض باشه؟ وقتی یه نفر یهوی قهوه رو بذاره کنار، یعنی طرف روزی 5 شات اسپرسو میخورده یهو دیگه تصمیم بگیره که نخوره، اون اثرات خود قهوه مثل ترمور، مثل لرزش دست، مثل استرس، مثل مشکلات عصبی رو میتونه پیدا بکنه. تو مقاله نوشته تقریبا تا 7 روز میتونه ادامه دار باشه، ولی بهترین راه همون تیپر کردن هستش. یعنی آروم آروم دوزو کم کنی که زیاد به بعدم فشار نیاد. بریم سراغ سوال بعدی. آقا خیلیاتون این سوال از من پرسیدی، خیلیاتون، که چرا من قهوه که میخورم روم اثر نداره. خیلی خلاصه بخوام بگم، ژنتیک. به آفرین. یعنی خیلی بخش بزرگی ژنتیک هستش و اسم گیرندش هم ژنش هم ژن CYP1A2 هستش که کارش چیه؟ متابولیزم قهوه هستش. بعضیا این ژن حالت سریعشو دارن. قهوه کافئین وارد بدنشون میشه، یعنی کارش متابولیزم یعنی چی؟ حذف اون از بدن. این ژنشون بعضی سریعه، قهوه وارد میشه، کافئین وارد میشه، سریع متابولیزمش میکنه میریزه بیرون، اثر نمیذاره بکنه. دوم قسمت تفاوت گیرنده آدنوزین هستش که بعضیا گیرنده آدنوزین کمتری دارن و بعضیا نه تنها کمتر هستش که حساسیتشون هم کمتره، یعنی قهوه میشینه بازم طرف خوابش میگیره. و اونم همون قضیه تولرانس که میشه همون چجوری تولرانس رو بگم، یه قضیه بود که گفتم که آقا یه نفر قهوه میخوره دیگه روش بی اثر میشه، اون بهش میگن تولرانس. خب این قضیه تولرانس هم هستش که یک سریا انقدر حجم قهوه که میخوردن مثلا بالا بوده، حالا نمیگم بالا بوده، یه تایم مشخصی یه حجم ثابتی از قهوه رو مصرف میکردن و الان دیگه به اون حجم قهوه دیگه پاسخ بدنشون نمیده و فکر میکنن که قهوه روشون بی اثر شده. نه، بی اثر نشده، یه ذره دوزو بری بالا که به نظر من نبر. من میگم ایران قویه، یعنی ایران قویه. سوال بعدی، چرا با قهوه که میخوریم تپش قلب میگیریم؟ چرا حالمون بد میشه؟ یه حالت به هم ریختگی داریم. یکیش
همون قضیه آدنوزین، یعنی آدنوزین همه جایی کافئین هستش. کافئین میاد اثر آدنوزین رو میگیره. آدنوزین هم گفتیم کارش آرامسازی بدنه، تو خواب تاثیر داره دیگه. جلو آرامسازی رو میگیره، بدن هیجانی میشه، میره تو حالت استرسی شدن. سمپاتیک رو فعال میکنه که سمپاتیک ما که پزشکی بهش میگیم مرکز جنگ و فرار، ستیز و فرار. خب یعنی تو وقتی که آدم جنگی میشه اونجوری میشه. تو وقتی میخوای جنگی بشی چی میشه؟ یه حالت خیلی برانگیخته، یه خفنی داری که بتونی یا بجنگی یا بتونی فرار کنی. این همون قسمت فعال میشه به وسیله اپینفرین و نورپینفرین. آدرنالین میره بالا، هیجان میبره بالا و همینطور ثابت کردن که قهوه باعث فشار خون هم میشه. پس کسایی که فشار خون دارید حواستون باشه که قهوه به شدت میتونه رو فشار خون تاثیر داشته باشه. وقتی فشار خون رو ببره بالا، تپش قلب و این چیزا هم میتونه به همراه داشته باشه. یه دونه استراحت ببینیم، من برگردیم. کم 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 وارد سوالات تخصصی شما بشیم. سوال 8، اثرات قهوه روی کمخونی چیه؟ بچه‌ها یه آزمایش انجام شده، مقایسه بین قهوه، چای و افراد نرمال روی کمخونیشون. بیشتر رو جذب آهن بخوایم بگیم که جذب آهن هم مستقیم توی کمخونی تأثیر داره. نه به اندازه چایی، ولی خب باز هم قهوه میتونه باعث کاهش جذب آهن بشه و به تبع اون باعث کمخونی بشه. پس کسایی که فقر آهن دارید، کسایی که کمخونی دارید، با احتیاط قهوه رو مصرف کنید. و یه نکته‌ای که نوشته بود این که بیشترین حالت ضرر قهوه توی آهن و کمخونی حالتی هستش که طرف با غذا بیاد قهوه بخوری، با غذا بیاد چای بخوره. در حالی که مثلا نوشته بود که اگر شما 2 ساعت، فکر کنم اگر اشتباه نکنم 2 ساعت قبل از غذاتون قهوه بخورید آنچنان اثری روی جذب آهن نداره. پس حواستون باشه همراه غذا، یعنی با فاصله کوتاهی از غذا، قهوه و چای مصرف نکنید که رو فقر آهنتون تاثیر نداشته باشه. وای سوالتون درباره پوست و مو چقدر سوالات زیادی بود و چقدر جوابای تو اینترنت متنوع بود. یعنی من خدا شاهده مقاله پیدا کردم نوشته بود که اثر التهابی داره قهوه، مقاله پیدا کردم اثر ضد التهابی داره، اثر چه میدونم اکسیدان داره، آنتی اکسیدان داره، اصلا خیلی متنوع بود. ولی خلاصه بخوام بهتون بگم خیلی روی میزان مصرف تأثیر داره. ولی بیشتر مقالات میگن که قهوه خاصیت آنتی اکسیدان داره. وقتی خاصیت آنتی اکسیدان داشته باشه میتونه روی پوست و مو اثرات خیلی مثبتی داشته باشه، ولی خب در حد مجاز خودش، نباید زیاد مصرف بشه. یه چیزی که خیلی خوب دیدم این که اسکراب قهوه برای شیو کردن پوست، یعنی نمیدونم چه حالتی هستش ولی میگم برای شیو پوست اسکراب قهوه بزنید. یعنی نمیدونم اسکراب قهوه چیه دیگه، اینو لطفا دختر خانوما توی قسمت کامنت برامون بنویسن. دمتون گرم. بریم سراغ قسمت اصلی سوالاتتون. مشکلات گوارشی. خود من به عنوان کسی که هر روز داره فاموتیدین میخوره، هر روز داره قرص معده میخوره، رفتم این چیزایی خوندم که واقعا پشیمون بود. اول بیایم شروع کنیم کم کم براتون میگم. یه مقاله بود کلا درباره قهوه و سیستم گوارش، حتما برید بخونید، جز به جز این مقاله خیلی قشنگ بود. کاهش سرطان پانکراس و سرطان کیسه صفرا بذاریم کنار. اثر فوق‌العاده قهوه روی بیماری‌های کبدی و جلوگیری از سیروز و فیبروز کبدی برای کسایی که کبد چربی براتون خوبه. اتفاقا افزایش ریسک سرطان معده با مصرف بیش از 7 فنجان در روز. یه کسی که 7 فنجان تو روز بخوره دیگه طبیعیه که اتفاق براتون بیفته. چیزی که من خودم خیلی برام اتفاق میفته، حرکات دست گوارش رو زیاد میکنه، باعث دلپیچ و ممکنه اسهال بشه. چیز خاصی نیست، گذرا هستش. چون که باعث افزایش اسیدی بودن معده میشه، احتمال زخم معده رو زیاد میکنه. یکی از کسایی گفتم باید زیر نظر پزشک مصرف کنن، کسایی که زخم معده دارن هستش و مشکلات گوارشی دارن. و یکی هم ریفلاکس معده میتونه باعث افزایش ریفلاکس بشه و خود این افزایش ریفلاکس با توجه به چیزایی که من خودم میدونم افزایش ریسک سرطان مری میشه. ولی خب با این حال دیدید که برای کسایی که مشکلات کبدی دارن خیلی
خوب بود. یکی دیگه از سوالات شما، قرص قهوه. والا به خود آنچنان مقاله ای نتونستم براش پیدا کنم. یه ذره رفتم تو اینترنت تحقیق کردم. خوبیاش، حالا یکی از خوبیاش، دوز قهوه که میخوری مشخصه. پشت جعبه قرصا نوشته که هر یه دونه از این قرصا چند میلی گرم کافئین داره. ولی یه مشکلی که هستش، ببین شما یه قهوه بخوای بخوری، حالا چه تو خونه باشی چه کافه باشی، بالاخره باید بری کافه یه سفارشی بدی، یه هزینه‌ای بدی و نمیشه آقا دم دستت باشه. یا تو خونه باشی باید بری پاق اسپرسو ساز دستگاه رو روشن کنی گرم بشه این چیزا تا تو یه قهوه بخوری. ولی این قرص قهوه دیگه دم دسته. خب پس احتمال اووردوز خیلی بیشتر میشه باشه. یعنی چون که آدم هی میتونه بخوره، احتمال اووردوز خیلی زیاد میشه، ریسک اعتیاد بهش خیلی بیشتر میشه. چرا؟ چون دم دستی هستش و اینکه تو محصولات ایرانی نوشته که ممکن ناخالصی باشه و این ناخالصیه یه ذره اذیت کنه. و بریم سراغ سوال بعدی شما و سوالات واقعا پرتکرار دخترها. اثرات قهوه روی پریود و PCO، پولیکیستیک اوواریان سیندروم، یعنی سندروم تخمدان پولیکیستیک. آقا تو دوره PMS قهوه نخورید. چرا؟ علائمو خیلی بیشتر میکنه. یعنی اومدن مقاله نوشتن که کسایی که مصرف قهوه داشتن اون علائم PMSشون خیلی بیشتر شده و بهتره که تو دوره PMS اصلا مصرف نشه. گرفتگی های پریود، یعنی من دهنم سیو شد که آخرش یه دونه پیام گذاشتم تو کانال تلگرام که آقا گرفتگی عضلات و پریود چجوریه، چون من واقعا تجربهش نکردم. ولی گرفتگی عضلانی پریود رو بیشتر میکنه، اون دردا و نمیشه کرامپ های شکمی اینشو زیاد میکنه. با اون بازی نکن. اوکی؟ نمیدونم چیه ولی خب نمیشه اینو زیاد میکنه. پس تو دوران پریود مصرف نکنید. حمید معصومی نژاد، خبرگزاری صدا و سیما، رام. بیخوابی میاره. وقتی بیخوابی میاره دوباره اون حالت عصبی شدن بیشتر میشه. مصرف نکنید. بهتره تو دوران پریودی مصرف قهوه به حد اقل خودش برسه. خواهش میکنم اینو ازتون. آره. سوال بعدی، چه سوال هیجان انگیزی برای خودم. ترکیب قهوه و انرژیزا. من نرفتم مقاله دربارش بخونم، فقط خواستم خاطره بابای خودم براتون میگم. بابام گفت که کشیک اورژانس بودم همین 3-4 ماه پیش، یه جوان 22 ساله با ترکیب قهوه و انرژیزا آوردن و اینقدر حالش از نظر قلبی اونا به هم ریخت که مجبور شد بستری بشه و بره توی ICU، کاهش سطح هوشیاری و بره تو ICU زیر دستگاه تنفس مصنوعی. نخورید، احتمال سکته رو به شدت بالا میبره و خیلی خطرناکه. اینکه بعضی از کافه اومدن اینو به منوشون اضافه کردن اصلا چیز قشنگی نیست. مصرف نکنید. اثرات قهوه روی مسائل باروری و مسائل جنسی. به دلیل افزایش اون انرژی و تپش قلب و اینا کیفیت رابطه جنسی رو نوشته که بیشتر میکنه. اما روی اسپرم میتونه اثر بذاره، هم باعث کاهش کیفیت اسپرم میشه و هم باعث کاهش حرکت اسپرم میشه که در کل میتونه باعث ناباروری بشه. خطرناکه ولی نمیشه تو دوزای بالا. موضوع بعدی، باعث تأخیر در بارداری میشه. نمیدونم منظورش چی بود اینجا ولی نمیشه باعث تأخیر در بارداری میشه. و قسمت بعدی، مصرف بالای کافئین باعث آسیب به DNA در اسپرم میشه، یعنی مشکلات ژنتیکی به وجود میاره. اینم از این. بریم سراغ سوال آخرتون. اثرات قهوه روی تشنج و سر. گفتم 80% قهوه‌ای که میخوریم میره روی مغز. تو افراد سالم با اووردوز میتونه باعث تشنج بشه. تو افرادی که مشکلات تشنج دارن، سابقه تشنج دارن، با کاهش آستانه تشنج میتونه باعث افزایش تعداد دفعات تشنج بشه و میتونه باعث مشکلات مغزی بشه.
به خاطر همین میگن افرادی که سر دارن حتما میزان دوز مصرف قهوهشون رو پیش پزشکشون بپرسن و همینطور اثرات اون آدنوزینی گفتم باعث آروم شدن مغز میشه، یعنی کافئین میاد اثرش رو مهار میکنه و از بینش میبره. آقا دهن من سرویس رو سر این ویدیو. امیدوارم که به سوالاتتون جواب داده باشم، خوب جواب داده باشم. نمیدونم از دید شما ویدیو خوب بود نبود، چه ضعفایی داشت که میتونست بهتر بشه. اگر بازم سوالاتی درباره قهوه دی، من قرار این ویدیو 2 تا پارت کنم ولی خب کردم میشه یه دونه پارت. ولی اگر بازم سوالی درباره قهوه دی تو کامنت ها بپرسید یا بیان تو کانال تلگرام، بابا بیان خیلی خبراست اونجا، بیان اونجا سوالاتتون رو بپرسید. اگر شد یه ویدیو دیگه درست میگم درباره قهوه یا هر چیز دیگه که شما دوست داشتید با مقالات علمی براتون بیام جواب بدم، بیاین تو قسمت کامنت ها بنویسید و من با جان و دل ویدیو رو براتون درست میکنم. آقا دمتون گرم، امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. خیلی سر این ویدیو من اذیت شدم، وقت گذاشتم، پس خیلی ازتون ممنون میشم اگه 1 ثانیه وقت بذاری ویدیو رو لایک کنی. اگر چنل منو ساب نداری حتما سابش کن و اگه کامنت هم بذاری که خیلی ممنون میشم. دمت گرم. آخر ویدیو هم 2 تا ویدیو بهت معرفی میشه، یکیش همون قضیه خواب هستش، یه دونه یکی دیگه ویدیو حالا به انتخاب خودم براتون میذارم. اگر دوست داشتید ببینید. دمتون گرم، روزگارتون خوش، خدا نگهدار و یا علی.